به نظر میرسه از اذیت کردن من خیلی لذت میبری. میخواستی چی رو ببینی؟ این که من دنبالت میگردم یا نه؟ فکر میکنی من بدون تو حتی یه خواب راحتم میتونم داشته باشم؟ نه، من فقط باشه، بریم کافه یه چیزی بخوریم. نه همزه. من باید زود برم خونه. هنا، مشکل چیه؟ تو خوبی؟ من بعد یه هفته دانشگاه اومدم. خیلی دنبالت گشتم، اما خودتو اینجا قایم کردی. نمیدونی من چقدر دلتنگت بودم. باشه بگو، تو دلتنگم شدی؟ چقدر؟ همزه، من باید برم خونه. خداحافظ. तूने कहा जो मैंने किया वो अब क्या गिला है तुझे हम तो हुए जोगी तस्वीर तेरी कर हासिल हुआ क्या हमें टूटी तस्वीर